صبوری میکنم تا تمام کلمات عاقل شوند. صبوری میکنم تا ترنم نام تو در ترانه کامل تر شود. صبوری میکنم تا طلوع تبسم، تا سهم سایه، تا سراغ همسایه. صبوری میکنم تا مدار، مدارا، مرگ، تا مرگ خسته از دق الباب نوبتم، آهسته زیر لب چیزی، حرفی، سخنی یه لحظه صبر کن، شاید سرم به سنگ بخوره برگردم. درکه رو نمیخوام وقتی در بندم، میخوام یه چی غیر پول برا فرزندم. شاید دیگه نشن توی این دردم غرق. صبر کن بسازم یه فرد قوی، کجا حرم خداست بشم دست به زری. با این لاشی الکی و نرم تحت تاثیر و تحت تعقیب و یام بشم ضرب فنی. میگیری به مغز دستو نمیدم، دل کارشو بلده، شرف و دق قرون از سود نمیدم. روزا سر خورده میشم، شب و زیر قانون از روش نمیرم، اسیر پاپوش نمیشم چون واسه پولم بابوس کسیم. روزو باری گیر کردم و دیدم خدا یه جوری حلش کرد، گفتم و جوردم تو راست میرسم چون که شخصیت خودم خداست. آره خودم خودم، آره خودم خودم. تلفون رو دستم دادن و قفلم و هستم بازم بورس دومین و خنده. وقتی از الان تو قنداق درده شدی مسیر مجازی و حجمه 4 تا کیلو با کلیک، ولی هم مثلا به پولش میارزه. روزی بیانستم مسیر رو بیارزش، دیگه روزا تکراری نیست، به خواب اصلا احتیاجی نیست، به بیداری حتی اجباری نیست. همه جا میبینم پندار نیش، اون رو بیا که همه چی خوبه، آماده خروج روه، دستان پر سرود و گله، خالق راضی هم مخلوق خودش. مثلا وقت بسیار است و دوباره باز خواهم گشت. مرا نمیشناسد مرگ، یا کودک است هنوز و یا شاعران ساکتند. حالا برو ای مرگ برادر، ای بیم ساده آشنا، تا تو دوباره بازایی من هم دوباره عاشق خواهم شد.